میگم من رسما در سن و سالی هستم که از صدای غیر ضروری و از دوستای بیفایده بیزارم. من با هیچ کس قهر نمی کنم، فقط شما تا ابد نسخه پرو اخلاق منو از دست میدید. میگم هرچی سنم بالاتر میره بیشتر درک میکنم چرا یه عده از مردم یهو ناپدید میشن و یه زندگی شخصی و ساکت رو انتخاب میکنن. میگم عشق میکنم بهم میگن نیستی، کم پیدایی، کجایی، پیش ما نمیاد. آره نیستم، چسبیدم به خودم و زندگیم و کاروبارم. میگم حق کاملا با شماست، فقط لطفاً مزاحم آرامش ما نشید. دمتون گرم، تازه در آروم شد. ولی من اونجایی از شما دل کندم که جواب خوبی‌ها و کارهای از ته دلمو با سیاست و بدذاتی دادی.